از زندگی بیاموز، از آدمها بود مساز، زیرا آنها هم مثل تو آدم هستند. در نزد آدمها تعظیم و سجده مکن، غم بیهوده از قوتت می کاهد، قوتت را می گیرد. اگر به تو حسد می برند حتما از آنها برتری. تا به کفش کسی راه نرفتی راه رفتنش را قضاوت مکن. کمبودی ها قسمت از زندگی است. بعضی وقتها هیچ واژه آرامت نمی کند جز وقت. فقط باید صبر کرد. به داشتهایت دیر عادت کن و به نداشتهایت زود. گاهی از بسیار نزدیک شدن به آدمان فراموش می شوی. گاهی برای آن که یادت کنند باید دور شد. برو ز تجربه ای روزگار بهره بگیر که بهر دفع حوادث تو را به کار آید.